سلام، به خانواده‌های سلطنتی خوش اومدین. در برنامه امروز می‌خوایم از ماه رمضان در دوره قاجار بهتون بگیم. ممنون که امروز هم به ما سر زدین و مثل همیشه از ما حمایت می‌کنید. اون هم از طریق لایک، سابسکرایب و ارسال برای دوستانتون. یادآوری می‌کنم در صورتی که از برنامه‌های ما خوشتون اومد، حتما اون زنگوله رو فشار بدین تا روزهای بعدی هم بتونید ما رو دنبال کنید. عبدالله مصطفی نویسنده کتاب شرح زندگانی من و از رجال دوره قاجار و پهلوی در کتاب خودش به تاریخ اجتماعی و اداری دوره قاجار اشاره کرده. او در بخشی از این کتاب به آداب و رسوم و اتفاقات در ماه رمضان در زمان کودکیش اشاره کرده. در ادامه بخشی از این موارد رو میشنویم. یکی از موارد کم شدن ساعت مکتب بود. در مکتبخانه درس حسابی خوانده نمیشد. در عوض درس آخوند مسئله های فقهی خیلی ابتدایی از نماز و روزه و نظیر اون رو می گفت. وقتی قدری بزرگتر شده بودیم تجوید قرآن هم ضمیمه می شد. روزهای جمعه و احیاها هم که تعطیل بود. برای نماز جماعت آخوند ما رو به نماز جماعت می برد. و هر یک از من و برادرم رو در یک طرف خودش جای می داد که رسم نماز خوندن به جماعت رو یاد بگیریم. مورد بعدی قرآن خواندن در ماه رمضان بود. ماه رمضان ماه قرآن خوانی است. بعضی بودند که هر روز یک قرآن تمام می‌خواندند. اینها اکثراً افرادی بودند که قرآن استیجاری می‌خواندند. بعضی دیگر اهل خیر قبل از ماه چندین جلد کتاب قرآن خریده و به این و آن می‌دادند و بیشتر زنها و مردمان پولدار بی‌سواد به این خیرات اقدام می‌کردند. تا حالا که از قرآن خواندن محرومند، وسیله قرائت برای سایرین تدارک دیده باشند. رفتن به مسجد. مسجدها عموماً پر می شد. مردم از هر طبقه و هر صنف نماز ظهر و عصر را به جماعت می خوندن. بعد از نماز، امام مسجد اگر از اهل فضل بود، خودش به منبر می رفت و مردم رو موعظه می کرد. ولی صبح و مغرب و عشا دیگر بعد از نماز موعظه در کار نبود. چون احتیاج به خواب و خوراک محلی برای شنیدن وعظ باقی نمیذاشت. و مؤمن خودش رو با عجله به منزل میرسوند که سر سفره دراز و یا در رخت خواب دراز بکشه. شبهای ماه رمضان. شبهای ماه رمضان به خصوص در تابستان مردم تا صبح بیدار میموندند و این کار در تمام طبقات مرسوم بود. بعضی‌ها هم مشغول عبادت و خوندن دعا و قرآن میشدند و برای درک ثواب هر شب تا صبح بیدار می‌موندند. حتی قماربازها هم روزه می‌گرفتند. البته این دسته بیشتر از اعیان‌زاده‌ها بودند، ولی روزه رو در هر حال می‌گرفتند و اگر اشخاصی بودند که می‌خواستند تفریح برن، چون حتی در خونه هم جایی نداشتند که روزه خوری کنن، ناچار بودند هم رنگ جماعت باشند. مرحوم احمد منشوری می‌گفت با برادرم شبی در مجلس قمار تا صبح مشغول بودیم. چون به سحری نرسیدیم روزه رو خوردیم و بعد به منزل اومدیم. خبر روزه‌خواری ما زودتر از خودمون به منزل رسیده بود. همین که وارد شدیم مادرم از ما رو گرفت. چند روز با ما مثل جزامیا رفتار می‌کردن. قدغن شده بود نوکر و خدمتکار دور و بر ما نمی اومدن. غذا رو برای ما می آوردن، در اتاق می‌ذاشتن و فرار می‌کردن. ظرف‌های غذای ما رو مخصوصاً جلوی خودمون در کنار حوض خاکمال می‌کردن. تا بالاخره با وساطت برادرهای بزرگتر ما رو توبه رسمی دادن. شب‌های قدر. 3 شب احیا شب‌های عبادت بود. مردم بعد از افطار به مسجدها می‌رفتند. 6 شبانه روز نماز قضا می‌خوندن. بعد از اون واعظ یا پیش نماز به منبر می‌رفت و اکثراً تفسیر سوره قدر و فضیلت شب قدر رو برای مردم می‌گفت و چون یکی از عبادات هم گریه از خوف خدا بود، اونها رو به گریه مینداخت و بعدش قرآن سر می گرفتند و به مسلمانان دعا می کردند و نزدیک سحر هم به منزل برمی گشتند. در 2 سال قبل که شهر تهران نظامی بود، اعلانی از طرف حکومت نظامی تهران داده شده بود که آزادی رفت و آمد رو در این 3 شب به اطلاع مردم برسونه.
محال بود وقت افطار صدای فقیری از کوچه بلند بشه و چندین نفر داوطلب برای غذا دادن به او از خونه ها بیرون نیان. در این ماه کارها تقریباً تعطیل میشد و مردم به عبادت مشغول بودند. اگه کسی طلبی از کسی داشت تا احتیاج مبرم محرک او نمیشد و به سراغ بدهکار خودش نمیرفت. عروسی کمتر اتفاق میافتاد و خرید و فروش و معامله‌ای که حاجت به تنظیم قباله داشته باشه هم کمتر اتفاق میافتاد. ادارات دولتی باز بود ولی کسی به اونجا مراجعه نمی‌کرد. اگه کسی از دولت طلبی داشت در این ماه به مطالبه نمی‌رفت و محصلین دیوانی هم دنبال مطالبه بدهکاری افراد نمی‌رفتند. حتی در خونه هم به جز کارهای ضروری زندگانی کار دیگه‌ای از نوکر و خدمتکاران نمی‌خواستند. اگه بنای نیمه تمام بود صاحب کار به عمله و بناها مزد تمام میداد ولی بیشتر از نصف روز تقاضای کار نمی‌کرد. یکی از کارهای رایج گردش در بازارها بود. مردم به خصوص اعیان بعد از نماز ظهر و عصر و شنیدن موعظه برای گذراندن وقت به بازار می‌رفتند و خریدهاشون رو هم انجام می‌دادند. و به بعضی از دکان‌های خرازی و بزازی به خصوص دکان حاجی ابوالفتح بلور فروش سری می‌زدند. در دوره‌های سابق بر این دوره تجار حجره‌های صحن امامزاده زید رو در ماه رمضان موقتاً اجاره کردند و هر یک شعبه‌ای از دکان خودش رو به اونجا برده نمایشگاهی ترتیب می‌دادند و این بهترین تدبیر برای فروش بود. اشخاص متوسط هم دور ملکه درویش‌ها حلقه می‌زدند و به بیانات اونها که اکثراً برای دریافت شاهی 100 دینار به عنوان چراغ الله بود گوش می‌دادند. این بساط در مدارس هم برپا بود. در این وقت چون ماه رمضان کم کم به زمستان افتاده بود و گردش در فضای آزاد خیلی مطلوب نبود، این رسم هم از بین رفت. در صحن مدرسه سپهسالار به حدی ازدحام میشد که برای پیمودن فاصله از جلوی خانه تا داخل صحن البته 6-7 دقیقه وقت لازم بود. راهرو سمت حوضخانه، راه زنانه و راهرو سمت راست به مردها تخصیص داده میشد. در صحن مدرسه هم همین تقسیم رو کرده بودند. در حجره‌های سمت شمال بزازها برای زنها بساط پهن می‌کردند و سایر حجرات. ایوان‌ها جز ایوان سمت مشرق که ایوان 40 ستون و جزر بود، بساط خرازی و بلور فروشی و سمساری برای مردها پهن می‌شد و واقعا نمایشگاه حسابی در کشور بود. حتی طاق‌نماهای جلوخان رو هم می‌گرفتند و دکان‌های خیابان نظامیه هم بساط خودشون رو رنگین‌تر می‌کردند و جمعی هم در پیاده روی خیابان بساط پهن می‌کردند. ممنون که تا پایان برنامه همراه ما بودید. امیدوارم لذت کافی رو برده باشین. نظرتون رو بنویسین، لایک کنید، سابسکرایب کنید و برای دوستاتون هم بفرستین. اون زنگوله رو هم فشار بدین تا روزهای بعدی هم بتونید بهمون سر بزنید. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.